سلام دوستان، خدا کنه جور صحتمند باشین. حکمت الله صبری هستم و میخواهم امروز براتون آموزش دهم که چطور یک فسبوک بسازیم که در ترموکس و لیونکس در وقت استخراج خراب نشود. خب دوستان، قبل از آموزش اگر در چنل یوتیوب ما عضو نیستین سبسکرایب کنین و این هم کانال تلگرام ما میباشه، لینکش در دیسکریپشن ویدیو در یوتیوب میمونم. خب دوستان، میریم سراغ آموزش. در ادامه ویدیو آموزش حتما با ما همراه باشید. خب دوستان، ابتدا داخل فروشگاه رفته و سرچ میزنیم یاندکس. طور که میبینید دوستان، هر نوع یاندکسی که ساختن آپلود کردن و شما فقط یاندکس براوری الفا رو دانلود کنین، یعنی خوبتر است. و حال داخل برنامه میریم، یعنی یاندکس براوزر ما، و اینجا گزینه فیسبوک انتخاب میکنیم که البته نداره، خود سرچ میکنین، بازم میزنین فیسبوک و منتظر میباشین تا صفحه فیسبوک باز شود. و حال برای این لینک که اومده کلیک کنین، مستقیم میره داخل فیسبوک. منتظر میباشین دوستان. صفحه فیسبوک ما باز شد. دوستان بالای نوی جوکان که پشتو هست و فارسی میکنیم و دوستان زبانش فارسی شد. و حال بالای ایجاد حساب جدید کلیک میکنیم و منتظر میباشین تا صفحه بعدی رو بیاره. دوستان نت ما کمی ضعیف است، میبخشین کمی آموزش ما دراز شده. و حال در اینجا یک نام دلخواه انتخاب میکنین که من میزنم مثلا در انگلیسی باشه مارا تنها. گزینه بعدی و اینجا تاریخش انتخاب میکنین که اگر خواستین که در کسی پیام داده نتونه میتونین 2000 بگیرین. من 2000 نمیگیرم، 1990 میگیرم و گزینه بعدی رو میزنین. و دوستان در اینجا به جای شماره شما نام نویسی با ایمیل انتخاب میکنین. یک ایمیل از سر خود میپرانین، مثلا من نوشته میکنم afgh@gmail.com و بعدی گزینه بعدی میزنین. اینجا جنسیتش انتخاب میکنین که من البته زن انتخاب میکنم چون دخترانه گرفتیم فیسا. و یک گذرواژه میگیرین، مثلا afgh افغان 1 2 3 و نام نویسی رو میزنیم تا فیسبوک ما ساخته شود. و دوستان طور که میبینین فیسبوک رو باز کرد. بالای گزینه تایید کلیک میکنیم. در این مرحله دوستان شما به جای تایید بالای تغییر آدرس ایمیل کلیک میکنین و بعدش میریم داخل تلگرام. داخل سرچ تلگرام رفته و نوشته میکنین فیک میل و دوستان طوری که میبینین آمد و همین انتخاب میکنین. بعد بالای این گزینه کلیک میکنین که براتون نشان میدم و بزنین. دوستان باش کجا رفت؟ و بالای جنریت کلیک کنین و منتظر باشین به شما یک ایمیل بدهد. و این دوستان ایمیل داد برای ما، یک کپی میکنیم و میریم به جای ایمیل دیگر در براوزرمون پیست میکنیم. حالا در اینجا ایمیل جدید، همین ایمیلی که از تلگرام گرفتیم همینجا پیست میکنیم و گزینه افزودن میزنین. و حال منتظر میباشین دوستان تا یک با ایمیل تلگرام شما کد و او کد بزنین تا فیسبوک شما جور شود. دوستان طور که میبینین کد آمده 32352 کد میزنین و بالای گزینه تایید میزنین و همچنان منتظر میباشین. و دوستان طور که میبینین فیسبوک ما ساخته شد و حالا بالای گزینه بعدی، بازم بعدی، باز هم بعدی. اینجا شماره ادیت کردین میتونین ادیت کنین و من شماره ادیت نمیکنم. باز هم گزینه بعدی رو میزنم و باز هم بالای گزینه بعدی کلیک میکنین. خب دوستان این فیسبوک ما ساخته شد، خراب هم نشد. بعضی دوستان میگفتن که فیسبوک جور نمیتونیم، خراب میشود. و دوستان این فیسبوکی که ساختیم امنیتش بالا هست و در ترموکس مطمئن باشین که خراب نمیشه. دوستان داخلش میرویم و عکس پروفایل اضافه میکنیم برش. خب دوستان بعضی دوستان گفتن که فیسبوک ساخته نمیتونیم، این فیسبوک امنیتش هم بالا هست، مطمئن باشین که در لیونکس و ترموکس خراب نمیشود. و دوستان حال برش یک پروفایل انتخاب میکنیم
ما خب دوستان یک عکس من انتخاب میکنم و تنظیم به عنوان نمایید عکس فشار میدم و این به عنوان عکس نمایید در فیسبوک من انتخاب شد. خب دوستان این هی هم بود آموزش. دوستان باز هم میگم اگر در یوتیوب ما عضو نیستین سبسکرایب کنین تا آموزش بعدی. خدا یارتان.